بیمارستان بردنش خانم خانم زنگ خدا کنه ولی سرش نمیمورده باشه یا خدا امیر زنگ امیر زنگ نالا پرمان خانم پرمان خانم سلام خسته نباش چه خبر؟ خوبی سلام آقا به من خوزم خوبه بیاد یا خدا چه بگی؟ اتفاقی برش نیفتاده چی؟ نه رو تو داخل نه کرونا تست کروناش مثبت بود تست کروناش؟ آره کرونا داره یا خدا چی میگی؟ آره قرنطینه است گفتم حالا چرا اینطوری شد؟ خدا گفتم دیروز اصلا حال نداشت راه بره تنگ نفس میگرفت خاطر همینه اصلا خبر چه بهم دادین یعنی فوری فوتی خودم رسوندم گفتم خدا نکنه بلای سرش اومده باشه نه بابا
تستش دیدید عضلاتش درد میکرد اینقدر سردرد داشت باش درد کرد. سلام. الان سلام نازنین. بعد شک کردم گفتم نکنه مثل خودم کرونا گرفت. الان دکترها بهش چی گفتن؟ هیچی، باید استراحت کنه 10 روز 12 روز هم باید همطور تو قرنطینه باشه، ماسک بزنه کلن جدا. کرونا خاصا یه ویروسیه. آره مجبور. چی میگیم اگه؟ چون ضعیف شده دیگه، نگران نباشی. خدا خدا به خیر رایش کن. دوباره بردم سرم گفتن باید بستری بشه الان خوابیده. آره آره گفتم باید بستری بشه تو بیمارستان. بیاید ببینیم یعنی اصلا این بچه ها رو نزدیکش نیا. آره. دیگه عجب اونا رو بگیری دیگه واویلا. آره. بعد گفتم که نمیخواد تو بیمارستان باشه. یه زوش لنجیتون زدم اینجور صحبت چنین گفتم خدا نکنیو. گفتن یه بلای سرش اومده. فقط گفت که استراحت کنه و داروهاشو مصرف کنه و دور از بقیه باشه. همین. خدا کنه. گفتیم که تو بیمارستان هم نباشه چون اونجا دوباره احتمال داره. خوب کاری کردین آوردین این شینزا. حالا منم گفتم تا تازه اومدیم، همین تازه پیش پای شما اومدیم. خواستم لباساش عوض کنم، گفتم بشورمشون و اینا. آره چون ماسکم اصلا دیگه نباید در بیاد. حالا تا بریم استراحت کنه. آره یعنی اینقدر شوکه زده شدم این خبر غافلگیر کننده بود. نه نگران نباش. اصلا جا خوردم یه لحظه گفتم خدا نکنه برای سرشون اومده باشه. آره این بچه‌ها خدا رو جوی هم جلبه نمیدین چی مثلا بچه‌ها ناراحت نشه. اذیت شدن گفتم حالا بهشون نگم. حالا صبر کنید تا من برم لباسشو عوض کنم. الان دکتر گفته بعد 14 روز داخل قرنطینه باشه. آره یکی دو هفته. وای ببین ما چقدر مشکل داریم، مشکل پس از مشکل. فاونا چی شد؟ آره دیروز هم رفتیم. یعنی مادر مهندس چقدر داره گریه میکنه به خاطر همین، به خاطر گوسندای خودش نیست، به خاطر همین دانیال و شارخ و گوسندای مردمه. این همه زحمت کشید داخل کوهستان این همه سال دیگه پیداش نشد ها؟ فعلا که نه دیگه. خدا مهندس گفتم دیروز خدا مهندس رفته بودیم داشتیم پوستر چاپ میکردیم چسبوندیم به دیوار آبینیم یه سرنخ ازش پیدا میکنیم یا نه. آه. اصلا اوضاعش هم خیلی ناجور بود، مهندس نمیتونه صحبت کنه دیگه. اونجور که میخواستیم دیشب که اومد دیگه خیلی افتضاح. یا خدا یعنی مگه اتفاقی قراره بیفته؟ کرونا میگم ضعیف شده زیاد. آره نازنین دیگه من اصلا نزدیکش نشو باشه جونم. باشه دیگه. حالا چه مهندسم که دیگه افتاده رو تا خیلی هم خودش تنها داره دنبالی میره. باید خودم هم یک کاری انجام بدم، یک کمک بهشون بکنم. والا زنگ زدم علی اومد دیگه. زنگ زدم به شما یه لحظه این خبر رو بهم دادین فوری فوتی خودم رو رسونده. دست در نکنه. خدا به خیر رایش کنین اتفاقا رو. اصلا با همچون خاطراتی، با این اتفاقا همچون خاطرات خوبی ندارم. نه نه دستتون در نکنه اصلا میل نداره. تازه خوابیدن یاد بکنم دیشب خوابشون نبرد اصلا از درد و بیمه. پهان خانم بعد شما ماکس بزنید لباس های ماکس زده ایش کنم. ماکس زده قبلا که کرونا آمده بود واکسناشو زده دوزشو. آره اینقدر قوی نیست که مثلا بخواد یه آدم بالغ بکشه.
حالا الان اوزای مهندس رو میبینی اصلا خیلی داغون. بیشتر علائم بیماریش چیه؟ سفره میکنه یا چیه؟ نه سفره خشکه و خلط نداره. یعنی یه جورایی تنگ نفس هم میشه؟ آره سفره که خلط نداره میشه علائم کنه. بدن درد و سر درد و اینا هم علائم میشه. من الان لباساشو عوض کنم. بدبختی این سرما هم خیلی دیر تموم میشن. آره خب باید یواش یواش تزریق بشه به خونش. اگه یه دفعه بشه که شاید مثلا اووردوز کنه. ولی یواش یواش داره بهش تزریق خیرش کنه. این اصلا کلن حال حتی دست کن دادنش هم نداره. آره دیگه خیلی دیروزم که رفته بود کوهستان بله. اون توی دیگه بدتر آره. شد آره. آره. اصلا خبری هم که بهش دادم فکر کنم بیشتر به این حال رو انداختش. آره سجاد نامر خودم با اپراتورش بجویمش نابودش میکنم. علکی اعتماد کرد. مشکل برمن اینه که علکی اعتماد کرد. نه رفت پسرم ماشور آزاد کنیم رفتیم آه. به سجاد اعتماد کردیم رفتیم آه. زندگی خودمون رو نابود کردیم. خودمون داریم برای خودمون مشکل میسازیم. حالا اتفاقی هم که دیگه افتاده نمیشه دیگه چیزی فقط باید به فکر حل مشکل باشی. حالا لباسش عوض کنم. خب من میرم دارم باستش رو بس کنید دوتا. همین پهانه خانم مهندس رو چه برد بیمارستان؟ دیشب. دیشب بردش؟ یعنی دیشب بردش الان آوردش؟ آره. اون وقت چه بردش اوضاعش چجوری؟ بد. خیلی حالش بد. این امیر حسین این امیرحسین پهانه خانم لباسشون عوض کردیم؟ امیرحسین برو از من آقای فتحالا این ترسم شما ماک دادم منم ماک برده باش چش لطفا خودتونم ماک بزنیم حالا به فکر ما هستیم فکر خودتون هم باشیم ولی نه من زیاد این ماک رو من بزنم حالا واسه احتیاط میدنیم ولی تو کرونا خب اون طرف که بیمار ماسک بزنه دیگه کافیه. حالا شما نازنین حال نازنین گفت دیشب مهندس بردیم بیمارستان آره حالش بد شد خیلی گفتم بردمش بچه ها رو گذاشتم پیش خالشون دیگه خودم دیگه بردمش تا الان دیگه مرخص شد. بعد اصرارم داشتن که نه بذارید بستری بشم بوده. نه دیگه پخمونزا چی دیگه بیمارستان بدتره چی؟ حالا اینجا یکی هست مراقبش باشه چون اونجا تای خوشکش میکنه اینا رو هم نباید داخلی لباس شویه. نه اینا رو با دست باید با جدا با یه مایه شوینده ضدعفونی کننده بشه. آره پهان خانم یه مسئولی الان قراره برای مهندس اتفاق رو بیفته چون بیماریه که داره شاید جایش یافته باشه این ویروس. نه گفتم ضعیف شده میگم حالا این چند روز که بهمن مریضه به خدا اصلا اینقدر همه کارامون سخت شده نمیتونم اصلا یه لحظه کلن جنون زندگیمون بهمن بود. الان این دو سه روزه که آره. مریضه واقعا نمیدونم چیکار. دوست شاد اینقدر ناراحتن نمیدونم واسه چی ناراحت باشم باشه برای شاروخ دانیال برای مادر مهندس همه داره جیجی میکنه برای پدر مهندس برای خودش حالا من نگران نباشم ولی میگم حالا جلو بچه ها اینقدر خودمو قوی نگه دارم ولی واقعا سخته بخواد. آره خیلی سخته اگه
اینطوری همه میگم، میگم خدا نکنه اتفاق بدتری نیفته. تو واقعا با امید خدا چیز اتفاقی نمیفته. خوبی بهمن؟ بین بچه ها بید اینجا بایی نست بید برو برو خوبی بهمن؟ مالا ساشتون خوبه؟ ماسکتو بزن خوبی بحنا؟ آره؟ صاف بشین سرکتو بزار با خوبی؟ همین من طوری نیست. آره برو بیرون برو بیرون. برو قول ببرم. ماما. بله. داداشتم بشور دستاتون رو بشور. نه بره چرخ بازی کنی تا مو بیام. حالا نه زن نگران نباش درست باش نه زن گریه نکن درست میشه نه بیماری خواسته نداره دیگه زوی جلوه نده که امیر سنین هم جوی جوی کنه همین است تو که جوی جوی نمی کنی نیجری بی تو جوی جوی نمی سر خوبی هست بریم ها برم بیرون بازی کنم تا بیان موکی تا بشوریم باشه؟ باشه برمان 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 آقا بردار ماسکتون رو میکشید بالا چون بهمن میخواد ماسکشو بکشید باش از اون بعد مراقب میبودیم چه فایده داری باید بهش گفتم نیو گفتم من اگه حالت خوب نیست برو خونه استراحت کن من تمام کارها رو انجام میدم هر کاری کردن قبول نکرد نه الان این طوری شد خوبه؟ ماسکت آبی میفتن به ماسکت رو میکشی پایین ترا صرفه میکنی حوانا خانم دست چی شد نون؟ تو بعد زده کنیم بعدا میخوام الکل هست زده کنیم ماسکتو میخوایش صرف کنی ماسکتو بکش باید بخور اینا رو بخور برای سینه ات خوبه باید درموشم الان میارم برای
احساس سینما رو بخور. آره تو چیز بخور، بخورشون لیموشینا رو همه شو باید بخوریا تا بعد یه دمنوشم برات درست کنم. این چند روز حالا که ما میخواییم اسباب کشی کنیم بهمن هم اینطوری شد. دیگه اسباب کشی نمی کنین یعنی؟ نه انجام میدیم حالا یه موکت آشپزخونه بشوریمش انشالله اگه بهمن هم همینطور استراحت کنه دیگه داداش هم میاد کمکمون میبرشون چون یه 4-5 روز دیگه باید بریم مدرسه. امروز چهارشنبه بود؟ امروز فکر کنم شنبه یا چهارشنبه نمیدونم فکر کنم سه شنبه باشه یک شنبه اون هفته ما میریم مدرسه. شنبه تعطیله بود. شنبه 31 حالا بهمن اینطوری اوضاع این داداش هم گفت خودم میام چیز خاصی هم نمیخوام ببریم فقط همین لباسامون و این چیزا ظرف و ظروفه اینجا همه چی خودش دار. بذار اینجا رو هر سوالی مهندس بخورید بعد خوب بخورید که نوری داشتم سادهان حیات بازی میکنن این میره اون وقت در میزن این میره آره نازنین آمین خانم گوشیتون داره زنگ میکنه. آه الو الو سلام خوبی؟ حالتون خوبه؟ قربان شما ممنون ممنون شما خوبین حالتون خوبه؟ به من هم خوبه دیشب دوباره بردیمش بیمارستان نازنین بردیمش بیمارستان یه تست داد تست کروناش مثبت بود کروناش مثبت بود الان هم یه تا الان تو بیمارستان بودیم یه سرم بهش بس کرده دیگه آوردمش خونه خودم خوبه خداشون نگران نباشید همون نه مادر جان خودتون ناراحت نکنید مادر جان حالش خوبه بهمن یه بگو بهمن یه لحظه مادر حتی گریه میکنی بیا تو بیا بیا با مامانت صحبت کن که نگران نشه بگو گریه نکن تو دو باید دلداریش بدی خودت هم گریه میکنی مامان خوبم مامان مامان تو زیدن این زابان آمه ما را عذیت میکنه این گوزنده همساله مامان خوبم مامان مامان خوبم مامان گریه نکن من خوبم مامان. الو مادر جان صداشو که شنیده خوبه به خدا نگران نباشی تو این اوضاع من نه اصلا گفت اصلا تو قرنطینه باشی هیچکی نباید بیاد شما هم که سنی ازتون گذشتی میترسم شما هم بگیره بعد دیگه چی نه هیچکی تو قرنطینه باشه تا دو هفته باید همونجا بستری باشه جونم آره اپراتور که دیگه پیشتون بود دیگه همونجا زنگ زد منم گفتم دیشب بهمن رو بردیم بیمارستان حالش خیلی بد بود سینه‌اش کامل گرفته بود نفسش بالا نمیاد بعد رفتیم تست کرونا رو که داد دیگه مثبت شد هیچ بعد تا الان بیمارستان بودیم بچه هم پیش خواهرم بودن بعد اومد اینجا یه سرم بهش وصل کرد گفتم نه دیگه میبرمش خونه دیگه تو بیمارستان بمونم هم بیشتر مریض میشی هم دیگه وقتمون گرفته میشه دیگه آوردمش تو خونه گفتم خودم ازش مراقبت کنم حالا با دکترش صحبت که بوده هر کی هزینه‌اش میشه ما میدیم
حالت خوبش کن. نه خدا رو شکر اون پیشرفته نبود، از ویروس های ضعیف شده بود، فقط گفت که تا دو هفته بعد اسرار کنه، اگر که هی بره بیرون و تو معرض هوای سرد باشه و سینه‌اش هوای سرد رو استشمام کنه ممکنه دوباره بدتر بشه. دیگه همینجا تو خونه مونده. دیگه حالا خدا من ازش مراقبت میکنم، انشالله که خوب میشه. شما اصلا خودتون نگران نکنید. دست به درد نکنید. برای خدا مواظبش باش بسار من. چه شما مراقب خودتون باشید. خودتون هم نوان نکنید. دست انشالله خوب میشه. نگران نباشید. انشالله. قربون شما. دستتون درد نکنه. ممنون. درد نکنه. حالا هم مشکلی چیزی بود. دیگه اپراتور میاد توی این مدت بهتون سر میزنه. دیگه بهمن میترسم. آره میترسم بیاد شما رو هم درگیر بیماری بشه. دیگه این مدت بهمن همینجا قرنطینه. حالا هر مشکلی هر کاری داشتی دیگه یا خودم یا اپراتور میایم بهتون کمک کنیم. کاشی من بسن خوب بشه از مالدینیری برای کی میخوام. دست در نکنه. قربون شما. سلام برسون. خودتون هم نگران نکنیم. قربون شما. خدا حافظ. خدا با من اصلا با حرف زدنشون منم گریه هم گیره. بیا بخور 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 کامل بخور. بیا تو که اینطوری میکنی خب حال خودت بخور. مهندس بخور حداقل حداقل قضا تو میمه بخور به خاطر اینکه دلداری بدی به جای اینکه دلداری بدی تو هم گریه میکنی. بخورش دیگه. بیا بخور کامل. سیبارم بخور. من دستین صرفی خدا نکنم. کرونا که آدم ها رو میکنم ما 3-4 سال پیش بود. ریا درگیر بشه. نه خوب میشه. الان نگران نباش. بخور. اینو بخور. بخاطر یک کرونا. یعنی من پارسال 3 بار همین طوری شدم. 3 بار کنم من خدا من میدونم تو بفهم منو دلداری بدیم. دلداری چیه؟ دیمی بگی بجه ای درگیر شده. میگم من پارسال از این بدتر بودم. اصلا سلولرز شدید گرفته بودم. نه خدا اینه چه دیگه اتفاق رو میفته برو بیدیم. نه نمیفته نگران نباش. ماسک بزنم رایت کنم نگران نباش. تو بخوری رو؟ بخوری. برو میرون خدا بخور. بچه ها را چیز نکن برو. یعنی پمن خانم عجب یعنی واقعا خانواده مهندس در جایی مشکلات بعدیشون هم نبودن مهندس رو میبردین همون دکترهای محلی اونجا بهتر ازش مراقبت میکردن. استراحت کنه و تو قرنطینه باشه. مثل ویروس سرماخوردگی است. دو هفته تو بدنته. اگر که این رعایت کنی بیاییم باشیم. من رفیق داشتم. خدا شاهده. همینجور مثل من ما رفتیم پیشش ساعت 12 شب تا بیا بخور بهمن کم این نفوس بد بزن اینا رو بخور. ساعت 12 شب مرد. بیا اینا رو بخور. همکارتون بود یا رفیقتون بود؟ رفیقم. چند سالش؟ منم الان میبینی وضعیتمو. میگم بهمن ساعت 12 شب مرد. اون موقع که کم سرتا فرد بگو اون موقع که کرونا آدم میکر هنوز راه همه وارزش بلد نبودن. یه آمپولش رو هست واکسنش رو کش کردن. چی میگی؟ بخور ضعیف شده است دیگه. بخور بخور. فقط باید مراقب باشی که بیاد بیشتر این دلیم بخور دیگه. من خودم زرف دارم. اونایی که مسیر اول کرونا بودن پرستاران عزیز و من مسیح نه سنگر اول اونا چقدر سختی که آره زن بچه خانواده شون استرس و اینو داشتن. آره خودت میاد چقدر وحشت نکن. آره الان گفت که الان تو میگی ضعیفه خانم دکتر خودش گفت قوی. البته نگران نباش. حالا توی دلداری بده هم من رو هم مامانم رو هم. حالا شما بخواه بابا آدم با یه سرماخوردگی کرونا نمیمیره.
این سرما خوردگی این ویروس میگه قوی. حالا تو بخور، اگه که نخوری هی حرف بزنی خب بیشتر ضعیف میشی. اینا رو بخور تو. یه سرمات هم داره تموم میشه، بعد بکشم ایک بعد برم این موچه تو بشورم، موچه تو آشپز خونه رو خدار شد دیگه، اونجا نیاز نیست وسایل زیاد ببریم، فقط لباسامون رو خوردی. خب صدام بزن تا بیان برشون دارم سرم تن تمام شد صدام بزن تا من برم موکتو ببرم بچه هایی خود سرگرم کنم. بیا نازنی خدا به خیر مهندس من درم میزنم دیگه بچه ها وارد اتاق نشه. من نگاه نمت چشمیده بشتم هم خان خانم تا بهتون کمک بده. فرزین این همسون موشتی گذاشت زبا چه اون برشو شما بگیرین این برشو من بیجم. واقعا به تا کمکتون بدم باسته چه سواچه ولی برای شما خانومان سواچ نیست چه نه بیاری پایی خدا رو شکر همه یاسین زوی داره سلیده میده نازمی میگم پیدا نباشه خدا رو شکر. امیر حسین نزدیک وقت نشو عزیزم، به وقت نزدیک نشو. دلت میخواد قالی بشوری امیر حسین؟ ببین نازنین چه زور امیر حسین اون کرده ما هیچ اتفاقی اصلا نیفتاده. لباسای مهندس رو کلن همه شو با هم شستیم، خوب کار کردیم واقعا. چون ما
خاله بری. ماما تا من اینو میشورم تو اونو آب کشی کن، بعد که اینو تموم کردیم بریم سراغ اون یکی. با خانه خوره گرم نیست هوا؟ آره نمیخواست دمت بچشیم دیگه، میبردیم دیگه خونه همه خوهرتون خواهم بشست دومش تموم شده باشه. آدم از این بوی سرما فرار میکنه دیگه. چرا سر به میمونه؟ برید بچا برید. ببین نازنین زمان هست. همین داره هنوز که نشسته آب میکشه. نک اونم اونم خوب نیست. نه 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 ببین زود کفته میکنم. دیگه همون کلاسه ما بعد درست دیدون دیروز رفته بودیم مدرسه. خب حالا معلوم نیست چون گفتن که چون سردی به پای دومی دیگه همون دوم هم کلاس دوم هم نه این دوباره باز هم دوم؟ آره میرفتی سوم بهتر بود چون دانش آموزات آره ولی چون اداره گفت یه لحظه بکش پایین ماست که حالا شما جانم ماما امین کسیم الان میام الان میام حساب چی بیشتر به من بدی بهونه ترسم من دیگه بمیرم تو دیگه نمیری نه پاشو پاشو قرصتن خواه پاشو پاشو دیگه تا چه خوب میتونی باید هشت مانده؟ تا چه سرون بیا پاشو خوب میشه تو که تمام برم بچه ها دارم اذیت میکنم خواهی میتونم دوز نفر بشه شم خوب میشه ماسک تو بکش بالا خوب میشه تمام برم بچه ها رو حالا که هرچی زودتر به خوب و خوب در میشه به بود پیدا میکنیم نگران نباشی خودم در نبوده شما همه کارا را انجام میده امیر حسین او ندود بیا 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 سلام
بروزم بیارش تمنا خست کنم. من چی شد تا این بحث رفت بشه بسن من کنم حالا کدوم شیعه یک کنم برای مادر من همین خوادن شیعه پشت گلگیه میشه خدا برش کنم مادر آقا خوبی و خوشی تموم بشه بره مراقب باش عزیزم نخوای زمین تا خیسته میخوای زمین دیگه حضم دیگه نمیدین حضم مشکلات تو رو دیگه کجا بذاری اگه بلای سهل زیاد
کرد. اون خاطراتون بخیر. چی گفت چه مهندس به قرص و دارو داشته باشه؟ دانیالی که مدرسه داشت من میگم داخل مدرسه هم دنبالش بگردیم، چون شاید نمیدونم علی داخل کدوم مدرسه ثبت نامش کرد. تو فکر میکنی شاروخ هم ثبت نام کرده باشه؟ نمیدونم شاروخ دانیال رو گفت ولی پیش نکنم شاروخ رو ثبت نام کرده باشه. آره. هست تو شهر داخل درسته؟ فکر نکنم بتونین تنهایی بلند دیگه حتما دیگه باید این دو کمشتون بگیم. همه سن عزیزم مراقب باشه. نه سالای کرونا بود که مردم عشایری هم که درگیر خودش کرده بود دیگه مردم عشایری فکر کنم خیلی فوتی داشت تو این ویروس، چون هیچ اینی نداشتن امکاناتی. همین که میگه یا باید حتما خوب میشدن بیشتر کودک کشونی. یعنی این همه ویروسی که گفتین یه طرف، ویروسی که گفتین تبع دنگی، دیگه گفتین یه حشره است، من دیگه حشره که زیاده نه همه یه طرف تو تابستون بود الان دیگه چون هوا دیگه در روز سرد میده دیگه رفت. حشرات تو زمستون کجا میرن؟ تو درخت ها فکر کنم باید میشه. آره این هم هست شاید. پانه خانم تو میگی در ادامه چی میشه این مشکلاتمون؟
خیلی استرسی شدم دیگه، حالا مهندس رو درک کردم به این حال روز افتاده. بقیه مشکلات تو حل شد، انشالله حل بشه، انشالله که حل بشه. دارم کنی نازنی نمیسته نه دارم کنی نمیدون بعد شل نریزید زیر این قالیا؟ نه میکنم بری این همسون شغلی و دست و پا کنی دیگه. منو بری نمی کنم همشه، منو خیس نکنی همه ارسه. من بعد امشب کوهستان باشم سرد در سرم. من خانم شما هم خودتون رو خیس کردید. من خانم بخواین کنه چیتون بدن؟ بابا چه؟ من نگاه؟ شبا برم کبریت بیارم با پر خوش تنورم روشن کنم. سلام علیکم. شما چطورید؟ خسته شدید؟ امه الان یام عزیزم نادای ما بیا لباساتو عوض کنی؟ بودو بیا بفرمان آقا فرستشون چیکن در نکنم نادانی آره بودو بودو لباسات خواست امیر عوض کن عزیزم رست تم درد نکن. دوشوندن این دوشوندن رو از چه جایی درست شدی نادا؟ آبیشن. آبیشن خیلی خوبه. آره آبیشن و زنجبیل اینو بخمه بشون بخور آبیشن کن. الان بخور آبیشن هم شب که خواستی بخوابی بخور آبیشن بهت میدم سینت نرم بشه. برای خودمون نه بچه هایی میخدی فعلا برای برفتیم آره الان میبریم بیرون آره الان تا این سرد بشه. یعنی فقط نگاه عکسای آلبوم میکنم فقط به یاد اون روز خاطرات خوب میاد. مهمترین چیزش این خونه بود که بکنم تو یک ساعت بود درستش کردین درسته؟ آره آره خودتون دست ساز درستش کردین. خوب بود بعد دیگه با هم دیگه باید سختی بکش. بیا بحمد اینو یواش یواش بکش تا من برم لباسای امیر رو عوض کنم. تته بیا بابا بیا تا من برم لباسا رو عوض کنم. آقا پراتر شما دستتون در نکنم برم بیرون آره که باش که بعد لباسای امیر عوض کنم. مهندس باید خوب میل کنید میوه خوب بخورید چه با امید خدا هر چه زودتر خوب بشه. الان حالتون خوبه؟ بهتر نشد اینا؟ نه آره خب دیگه الان کم کم یه دفعه که خوب نمیشه. تام حالشون یه خورده بهتر شده باشه میگن. آره یه دفعه خوب نمیشه. طول میکشه ویروس از بدنش خارج ضعیف بشه. خودتون رانندگی کردین بردینش بیمارستان؟ یواش یواش آره. دو سه بار هم پیشم قام شد دو سه بار زدم رو ترمز. نه دیگه آره دیگه خوب یاد گرفتین دیگه داخل شهر رانندگی میکنی. خیلی یواش خیلی یواش میرم. مهندس رو میبریم بیمارستان با دشمنان مدارا کنید با دشمنان.
با دوستان بود و مراقبت با دوستان بود. آدم با یه سرماخوردگی یا ویروسی کرونا نمیدونه. این سرماخوردگی نفسم بالا نمیاد. حالا دیگه کرونا. شب مردم زندگی. بابا من تو اوج کرونا سه بار کرونا گرفتم. اون موقع که هنوز چیز واکسنش کس نشده بود. سه بار توی مدرسه به خدا. بعد دانش آموزم میمد صرفه میکرد تو صورتم و میمدم اینجا میافتادم تا دو هفته. بعد ولی از خودم مراقبت میکردم. اون ویروسی که من الان گرفتم به یه پیرمرد یه پیرزن بگیری دزا میگیری یه کودک دیگه کسی از کرونا نمیدونه. حالا من از شما که دیگه نمیتونیم. علی هم رفته توی محله دیگه داره پوستر نصب میکنه آجه یا چه همین عکس سجاد و فرد خلافکار و میونه مردم پخش میکنه ببینی یه سرنخی ازش پیدا نمیشه. حالا من هم داخل میشر عکسایی که دیروز داشتیم با هم ساب میکردیم داخل ماشین هنوز داری؟ آه یه دونش دیروز بود من دیدمش. آره من میرم داخل کافینتیه چند تاشو ساب میکنم میرم بین این مردم نشونشون میدم پخش میکنم که ایشالا هست زودتر حداقل یه سرنخی. دیگه اون گوسفندارم مثلا نرفتید پیش کسی که مثلا قصابی دامپروری که مثلا کسی دیروز خودم مهندس آخرین جایی که رفتیم پیش یه همین جایی هست که معامله گوسفندی آره. میکنن دامپروره آره دیگه رفتیم اونجا آخرین جا اونجا بود که گفت اگه خبری شد من بهتون اطلاع میدیم. حالا تو همون که گفتی تو مدرسه هم بگرد ولی بچه های خودشن ما نمیتونیم. آره داخل بزرد. مدرسه الان باید دیگه شاید بهتر بشه. آره بپرسید اگر که مثلا اومد پیشو بگیرید. آره ما نمیتونیم مثلا شارخ دانیال ازش بگیریم. بله چون پدرش ولی بخاطر گوسفندهای مردم حتما باید برید دنبالش میدیم. اگه سجاد سیاستش نشه و زرنجی کنه شاید دانیال رو نیاره مدرسه چون شاید بفهمه که لو میرن ولی اگه چون نه چون سجاد یه فرد معتاده نمیشم دیگه روش اعتماد کرد. بعدی زنی زدم گفتم کارتو بسوزون البته مبلغ نه دوازده تا خودی هم بعد دوباره بهش زنی من گفتم مسئله نداره لازمش بوده نمیخواد کارت بسوزونه ولی پیداش کن چه گوسفنداش خودم گرفته بودم برای پدر مادرم گوسفنده این تعدادشو تعداد همسایه رو برگردون دیگه من اونجا هم نمیمیمش و یه زنده موندن ردیش اینجاست پران خانون که همین صاحب گوسفندان همسایه میاد با آره دعوا میکنه میگه من خود گوسفندام میخوام من پول نمیخوام. آف باشه دیگه مال اموالش براش عزیزه آره. دیگه واقعا درکش میکنه آره خیلی برای مالشون زحمت میچشن داخل کوهستان صبح بری اسب برگردی تو گرما آره. الان خودمون همین دو دقیقه بیرون بودیم چقدر آره. اذیت شدیم این حالا روزی چهار پنج وعده فقط بهش جوشونده بوده آره. چون فکر کنم خوب جوشونده میخوره بخورم که شب قبل خواب باید بخور بگیره بخور آبیشم آره انشالله دیگه سینهش خست نکنه. حالا من مهندستانم برم همین عکس رو از ماشینت بردارم ببینم چند تاشو چاپ کنم بین مردم پخش کنم ببینم خدا چی میخواد. حالا پاون خانم با من کاری نداری؟ شما چایتون رو بخورید بعد برید باشه دستتون برد برم چون یه خورده تب داری نمیخوام یه چیزی بندازم رو خب همین خانم نمیخواد اون بالشت رو بذاری روی پاش چون؟ همون بالشتی چون میخواید بذارم روی پاک یه چیزی؟ چون یه خورده تب داری؟ یه چیزی نمیدازم. خب استراحت کن تا من برم بچه ها برسم. تا من برم دستان بشم. آره بگیم. شما
من که لمسشون نکردم. حالا باشه، حالا شما بمانید چون من باش هستم. اون دستتون رو بگیرید، بفرمایید. شما دارم دستتون رو میکنم، ماسکم درده. باشه، دست پروانه خانم دیگه دستتون در نکنه، وقت میوه و چای دیگه چای خوردیم دیگه، میوه مه نداریم. دستتون در نکنه دیگه، من برم به کارم برسم. دست در نکنه، خدا حافظتون. کاری به من نداری؟ مواظب خودت باش. باش خدا. اونجا. به سلام من. مال شما خدا حافظتون.